جوانان مردم را زندانی میکنید، تازیانه میزنید، شلاق میزنید، صدها را گروه اعدام میکنید به نام دین و مذهب. این بدنامی مذهب نیست. اون زمانی که اصلا داعش نبود، داعش رو شما این داعش را مبتکر شدید. داعش و امثال داعش امام اونها، رهبر اونها مبتکر، این پدر سوختگی ها همگیش جمهوری اسلامیه. این بدنامی مذهب نیست. اون کاری را که شیعیان همواره انجام دادن در عزای مظلوم کربلا، سالار مظلومان، سینه زده اند، از سر و صورت خون جاری کردند که همه مردم دنیا هم دیدن، تازه مشتاق امام حسین علیه السلام شدن. بله، دلداده امام حسین علیه السلام شده اند. اون را میگید از اون بدنامی مذهبه. حالا تسلمنا، اون کسی که در خانه خودش در یک پس کوچه اصفهان یا قم اونجا میبنده در را، اونجا قمه میزنه، اون را چرا شما زندان میکنید؟ حرام زاده ولد الزنا. اولاد زنا اگر نیستید، اگر یزیدی نیستی آقای خامنه‌ای،